چطور بچه اومده با فرست ایمپرشن انیمه میلنیوم اکتریس با کارگردانی ساتوشی کون و موزیکی که سوسومو هیراساوا کامپوز کرده. I hecky love this guy man. جفتشون یعنی ترکیب برنده است، اصلا فوق‌العاده‌اند. من موزیک اولی که شنیدم اینطوری بودم که سوسومو هیراساوا نیست، سرچ کردم سوسومو هیراساوا است. اوکی تمام شد. امضایی که اصلا اینا دارن تو کار خودشون، نه فقط کامپوزرها، هم کامپوزر هم ساتوشی کون، اصلا استایلی که دارن. این آدم تو مصاحبهش میگه من نمیتونم اونطوری که مثلا فلان رمان هست فلان چیز هست اینو ادپت کنم. That's not my style. من معمولا این اخلاق رو ندارم که به خاطر یه نفر برم همه کاراشو دنبال کنم، ولی حتی اگه همه اثرها رو نبینم هم قطعاً کل دیسکوگرافی سوسومو هیراساوا رو گوش میدم. جدا از اون ساتوشی کونو من هر طوری شده من همه اثراشو میبینم. یعنی حتی همون اثری که حالا روحش شد نتونست به اتمام برسونه، دریم ماشین، سعی میکنم اونم مثل اینکه خب یه سری چیزا ازش بیرون هست مطمئن نیستم، اونا رو هم هر چی که هست رو ببینم، یه چیزایی متوجه بشم. اصلا نمیدونم از کی تعریف کنم. ساتوشی کون که کارگردان خبره دستی، روحش شد. حالا سوسومو هیراساوا من نمیگم الان موزیکی که توی میلنیوم اکترس گذاشته دیگه اصلا ته قضیه است واقعا. چه هولی شت، عجب موزیکی کامپوز کرده که 20 بار دارم اسمشو میگم، ولی کارشو مثل همیشه انجام داده. اوکیه، از موزیک دیگه بس، موزیک بکشیم کنار. ساتوشی کون نمیدونم پلات، استوری، نبوغ و خلاقیتی که پشتش داره و یه داستان و تو هزار داستان و محیطهای دیگه به شکلی تعریف میکنه که اصلا به به، یعنی واقعا چه اصلا چی بگم. خیلی زیبا بود، خیلی زیبا بود از شروع تا پایانش. جوری که این آدم با مغز من بازی میکنه، جوری که ترانزیشن میزنه، یه لحظه توی مستنده، یه لحظه توی اون فیلمه، یه لحظه اون فیلم پشت صحنه است و در اصل دیالوگا رو داشته اشتباه میگفته. اصلا روایت این انیمه مثل یه نقاشیه، اصلا همون چیزی که خودش روایت میکنه. کارگردانه به دختره میگه نقاش تصمیم میگیره مثلا چه بدونم بومشو با چی پر کنه و کارگردان تصمیم میگیره چی رو هی به تصویر بکشه. تو اون بوم منی، تو اون فوکس من، تو اون چیزی که نقاشی من باید همیشه توش باشی، تو اون فوکس منی. و تو مثلا یه جا اول انیمه اینا دارن یه سکانسی مثلا رکورد میکنن، بعد این دیالوگا رو اشتباه میگه، اصلا چیزی که ربطی به فیلم نداره رو میگه و حول محور خودش قضیه رو میچرخونه. اتفاقی که میفته کارگردان میگه ای همین خیلی خوبه، همینو بریم جلو. و تو تمام فیلم هایی که میبینی انگار داستان اصلا یک اتفاق چند بار مگه تو میتونی واسه من تکرارش کنی؟ 36 بار داری یک اتفاق رو واسه من تکرار میکنی تو ستینگ های مختلف، تو حالت های مختلف. تاریخ سینمای ژاپن، تاریخ جنگ، چه بدونم شورشیات و چیزای سیاسی رو تو اثر خود داری اینطوری جا میدی. اصلا مگه میشه؟ خیلی اثر زیبایی بود. دوست ندارم اونقدر راجبش صحبت کنم، یعنی اسپویل کنم در اصل. خیلی چیزها میشه راجبشون صحبت کرد، اقتصاد ژاپن باشه، تاریخ چیزهای مختلف باشه و تاثیرشون چیزهای مختلف. ولی نکته اینه آقا این انیمه در رابطه با یه دختریه، یک مردی رو میبینه، یک نقاشی رو میبینه که شورشیه، ضد اون دولته. این دختره رو میبینه، یه کلیدی بهش میده و این دختره میخواد اون کلید رو به اون برگردونه. اصلا من بگیم همین، چیز بیشتری نداره. ولی شما برو نگاه کن ببین چطوری این روایت میشه. خیلی زیباست. من خیلی دوست داشتم. اندازه پاپریکا و پرفکت بلو دوست نداشتم، ولی جوری که این داستان روایت میشد اصلا نمیدونم، تعریف نکردنیه. واقعا یه حسیه که مغزم درگیر بود، قلبم درگیر بود. کمدی بودن رو تو خودش داشت، احساسی بودن رو تو خودش داشت، فاز It's about journey not the destination اون رو تو خودش داشت. اصلا چیزای زیادی هستش که بخوام راجع بهشون صحبت کنم، منتها باید در نظر بگیرم که چقدر فاز آنالیز به خودم بگیرم و اگر توی اون فاز بخوام برم متاسفانه یه مقدار بد میشه، به خاطر اینکه من خودم باید بیشتر سرچ بزنم و بیشتر متوجه بشم. ترجیح میدم تا الان کنم 50% اثرات ساتوشی کون رو دیدم، ولی اون بقیهش رو هم ببینم و ترجیح میدم بیشتر راجع به اثرهای اون زمان، شکل استوری تیلینگ، این که مثلا چه بدونم آلفرد هیچکاک میاد میگه هیچ وقت بیشتر از 2 تا کوینسیدنس نباید تو اثرت داشته باشی، مثلا این میگه انیمه باید اونطوری باشه، اون میگه سینما باید اینطوری باشه، این میگه روایت باید اینطوری باشه، بعد این اثر چه کارهایی رو میکنه، کجاها اکسپریمنتال، کجاها مثلا این کاری برای اولین بار کرده که خب من متوجهش نمیشم. حرفم اینه یک سری چیزایی هست که الان من دو حالت داشت، یا برم یه سری ویدیو ببینم و بیشتر متوجه بشم که آقا چه خبره و با دیتیل بیشتری
فرست ایمپرشن رو درست کنم، یا اینکه بگم چه حس فوق العاده ای گرفتم. اصلا حالا توی این مورد بیشتر با اون استوری تلینگ است، بیشتر با اون شکلی که همه چی داره کاراکتر رو جابجا میکنه و چه حرکتایی میزنه، چطور اون دیتیل رو میذاره و کاراکتر گول میخوره تو باهاش گول میخوری، چطور با اون شکل مستنده و اینکه طرف فنه یه حس کمدی به خودش میگیره، یه سری چیز در دست ممکنه در بره، یه سری چیز بیشتر حال بده بامزه میشه، چطور اصلا یارو انگار داره میاد تو فیلم، انگار این فیلم دوباره داره بازی میشه، یعنی دوباره روایت داره میشه، انگار اون فیلم‌ها رو داره دوباره بازی میکنه، صرفاً به یاد آوردنشون نیست. میتونم همین الانم بیشتر راجع بهش صحبت کنم، ولی ترجیح میدم بمونه واسه یه ویدیو آنالیز که اونجا دیگه رو فول اسپویلر هم خواستیم سراغش بریم توی این فرست ایمپرشن که آخه نمیدونم، میدونی آخه دوست دارم بیشتر راجع به اثر صحبت کنم، دوست دارم یه سری جاها رو مثلا ریزتر بگم چی بود چی نبود. الان یه لحظه به ذهنم رسید خب به نسبت اینکه اونقدر چیزی از اثر نگفتم، خب این فرست ایمپرشن نیست، معرفیه. ولی نه، اون حسی که از اثر گرفتم و گفتم. دوست داشتم، موزیک اوکی بود، کارگردانی که واقعا فوق العاده بود. داستانه یه سری جاها میتونی بگی که آقا مثلا داستان عجیب و غریبی نداره، یعنی مثلا تو به روابط بین اینا اونقدر حس خاصی نداری که اوکی هم هست. آخه تو باید ببینی اثر چی رو میخواد اچیو کنه و چطور این کارو میکنه، چی رو داره روایت میکنه، چطور روایت میکنه و خب همه اینا به نظر من زیباست، جذابه و حتما سراغ این اثر برید. نظر شما راجع به میلنیوم اکترس چیه؟ اصلا کار ساتوشی کون دیدید؟ پرفکت بلو، پاپریکا یا همین میلنیوم اکترس؟ هر آنچه که هست واسم کامنت بذارید. اگه قراره کامنت هیوی اسپویلری بذارید حتما بزنید اسپویلر، دیگه واقعا چیز دیگه نمیمونه. و اگر که کامنتتون هم پاک شد، دیسکورد، تلگرام این ور یادتون نره. و همین، دمتون گرم و شب روزگار خوش. 見てるうちにその千代子という人間を通してこの日本映画界に対する愛を、監督の愛、例えばずっと映画を作ってきた人間にとって、あと映画を愛してきた人間にとってすごい渋いいい作品じゃないかなと思うんですよ。千代子という人間が追い求める影の男っていうのは実は監督にとっては映画そのものなのかなと思うぐらいに、すごく映画に対しての思いが強い作品だと思いますね。